کوین برگشت اما بازار هنوز ترسیده. توتال دامیننس ها چی میگن؟ سلام، وقتتون به خیر باشه. امروز 8 ژوئن 2026 ساعت 7:03 است و میخوایم بریم بیت کوین و کل بازار کریپتو رو دقیق بررسی کنیم. بازار بعد از ریزش شدیدی که تو هفته گذشته داشته، امروز یه برگشت کوتاه داشته و بیت کوین دوباره محدوده $63,000 رو پس گرفته. اما سوال اصلی اینه آیا این برگشت واقعا شروع یه موج صعودی جدیده یا فقط یه برگشت محدوده و برای جمع کردن لیکویدیتی های بالا و در واقع یه جورای ریلیف بونوس برای لیکویدیشن هایی که داشته. خب امروز فقط نمیخوایم چارت بیت کوین رو ببینیم، میخوایم که کل بازار رو لایه به لایه بررسی بکنیم. اول خود بیت کوین رو بررسی میکنیم، بعد جداگانه توتال 2 توتال 3 رو میبینیم، بعدم میریم سراغ دامیننس بیت کوین، دامیننس تتر و بعد هم 2 تا آلت کوین مهمی که داریم اتریوم و سولانا رو بررسی میکنیم. اوپن اینترست و اطلاعات کوین گلس و لیکویدیشن هیت مپ رو میبینیم و اطلاعات ETF ها و ماکرو داده های اقتصادی رو با هم بررسی میکنیم. خب نکته جالب و اولیه‌ای که داریم اینه که بیت کوین الان این حوالی که قرار گرفته خب موفق نشده کندلی رو بالای 63600 ببنده، اما به نسبت دیروز که انتظار داشتیم خب رشد خوبی داشته، خط روند RSI رو شکسته، پول بکش رو تقریبا زده و حالا در تلاش برای بالا رفتن حجم ها هم به نسبت بد نشده. ولی ماجرا اینجاست که تا موفق نشه بالای 64750 تثبیت بده، باز هم ما تاییدیه قوی برای برگشت نداریم و در حال حاضر تا جایی که بتونه خودش رو همین بالا نگه داره وضعیت خیلی برامون مناسب تر هست. اما اگر همچنان برگرده زیر 62500 اون وقت باز دوباره ما مسئله نزول به سمت پایین رو خواهیم داشت. پس اگر که بتونه خودش رو حفظ بکنه و به سمت 64000 و $65000 حرکت بکنه، صرفا اگر همین حرکت باشه در حد شادو باشه میگیم یه حرکت هیجانیه. در غیر این صورت اگر بتونه تثبیت بده کندلی رو بالاش ببنده تو این محدوده‌ای که گفتیم، اون وقت میتونیم بگیم که بازار کاملا برگشته و بالای 65000 تا سناریوی سعودی ما قوی میشه. بعد تارگت های ما میشه 67400 و بعد از اون حوالی 69600 رو به عنوان تارگت میتونیم که داشته باشیم. اما اگر برگرده زیر 62500 و 61150 رو باز دوباره به سمت پایین بشکنه، در نهایت باز دوباره سناریوی نزولی رو خواهیم داشت که 59000 تا 58000 تا و بعد تا 55500 تا میتونه که پایین بیاد. خب بریم سراغ توتال و یه چیزی هم در نظر بگیرید اگر هیچ کدوم از طرفین رو نشکنه، باز دوباره افتاده توی یک رنج که صرفاً برای یک کفسازی و جمع کردن نقدینگی. بریم ببینیم وضعیت کلی بازار چطور هست. وضعیت کلی بازار توتال که در واقع مارکت کپ همه آلت کوین هاست، وضعیت نسبتا خوبی رو داره از خودش نشون میده و یه برگشت خوبی رو داشته، ولی باز هم کافی نیست این برگشتی که برای ما ایجاد کرده. خط روند در RSI شکسته شده، پول بکش رو داره میزنه. برای ما مهمترین جایی که وجود داره برای اینکه تثبیت بده بالای 2.3 هست. اگر بالای 2.3 کندلی رو ببنده، ما میتونیم بگیم که این برگشت یک صعود قوی، موج جدید صعودیه. در غیر این صورت فعلا یک برگشت موقته و نمیتونیم خیلی بهش دل ببندیم. بریم سراغ توتال 2. یه نکته رو فقط دوباره یادآوری کنم، این پولبک به خط روند RSI ممکنه که پولبک روی خود سطح کامل نباشه، به سمت پایینتر هم بیاد، ولی اگر که موفق بشه برگرده مجددا به سمت بالا، این نشونه مثبتیه. یعنی ما میتونیم انتظار داشته باشیم که حتی یه اصلاحی تا 2.08 ممکنه اتفاق بیفته، تا 2.1 ممکنه اتفاق بیفته و بعد دوباره برگرده بالا. اینا همه نشونه های مثبتیه. در غیر این صورت میتونیم انتظار داشته باشیم که نزول بیشتر تو راه باشه. توتال 2 رو ببینیم که در واقع آلت کوین ها رو صرفاً بررسی میکنه. وضعیت توتال 2 نسبتاً خوبه،
نسبتا خوبه. اگر موفق بشه بالای 915 ببنده کندلی رو، ما میگیم یه برگشت منطقی و خوب داره اتفاق میفته. اما جایی که برامون خیلی ارزش و اهمیت داره 1 تریلیون دلاره. در واقع میشه این ناحیه‌ای که الان رسم میکنم، اینجا برای ما از همه چی مهمتره پس گرفتنش. حوالی 1 تریلیون دلار رو اگر بتونه به سمت بالا بشکنه و بالاش تثبیت بده و همزمان بیت کوین صعود داشته باشه، دامیننسش نزول، دامیننس تتر نزول، ما میتونیم بگیم آلت سیزن. کلا وقتی توتال دومون برسه به حدود 1 تریلیون دلار، میشه گفت که ما داریم به آلت سیزن نزدیک میشیم. ولی اینا به تنهایی کفایت نمیکنه. به صورت کلی این جاهایی که هست ما الان میتونیم بگیم که صرفا یک حرکت صعودی موقت وجود داره. اگر تثبیت داد و تونست اون بالا رو بشکنه، ما میتونیم بگیم که داریم وارد آلت سیزن میشیم. خب بریم سراغ توتال 3 که آلت کوین های ریسکی تر رو بررسی میکنه، چون کل بازار هست به جز بیت کوین و اتریوم. توتال 3 هم برگشت نسبتا خوبی رو داشته، اما برای ما مهمترین جا این هست که 700 میلیارد دلار رو بتونه پس بگیره، به سمت بالا بشکنه. اون وقت میتونیم بگیم صعود قوی داره اتفاق میفته و هرچی در واقع همزمان با این حرکت بیت کوین صعود داشته باشه، دامیننس ها نزول داشته باشن، ما میتونیم بگیم که صعود قوی تری فعلا یه ریکاوری به حساب میاد، فعلا یه برگشته و ما تاییدیه کامل و کافی براش نداریم. باید ببینیم که آیا این برگشت میتونه ادامه دار باشه یا نه. فعلا پول خیلی هم وارد بازار آلت کوین های پر ریسک تر نشده. اگر مجددا بتونه 750 رو، حالا این ناحیه‌ای که در واقع کشیدم 753 تا 755 رو به سمت بالا بشکنه، اون وقت میگیم که به شدت نقدینگی وارد آلت های پر ریسک شده و نتیجه خوبی داره. بریم سراغ دامیننس بیت کوین و ببینیم وضعیت در دامیننس بیت کوین چطوره. خب دامیننس بیت کوین همچنان هم داره رنج میزنه، توی یه محدوده کوتاهی نزول داشته، به نسبت دیروز پایین اومده، ولی الان توی یک بازه رنجی، همونطور که خودتون هم دارید میبینید. اگر که این حرکت دوباره به سمت پایین برگرده و دامیننس تتر هم به سمت پایین حرکت بکنه، ما میتونیم بگیم که بازار رشدش رو شروع کرده. در غیر این صورت اگر که دامیننس تتر این ناحیه مقاومتی که داره رو، یعنی 59.08 رو به سمت بالا بشکنه، دامیننس بیت کوین نزولی باشه، یعنی کلاً پول داره از بازار خارج میشه و ترجیح میدن از بازار ریسکی بیرون بمونند فعلا. بنابراین باید حواسمون باشه که آیا این جهت به سمت پایین میاد همراستا هست با پایین اومدن دامیننس تتر یا خیر. اگه دامیننس بیت کوین صرفا بالا بره و باز دامیننس تتر بالا باشه، یعنی صرفا دارن پول خرج بیت کوین میکنن. همونطور که دیروز گفتیم دامیننس تتر به سمت پایین حرکت کرده، حالا هم روی یک ناحیه حمایتی هست، هم یک واگرایی مخفی رو داره به ما نشون میده. بنابراین ممکنه که بازی برگشت کوتاهی رو به بالا داشته باشه. امروز جهت دامیننس تتر میتونه خیلی برای ما مهم باشه. اگر که به نزول ادامه بده، اگر موفق بشه بیاد و زیر 8.489 ببنده کندلی رو، ما میتونیم انتظار نزول بیشتر ازش داشته باشیم و اینکه بازار رشد داشته باشه. در غیر این صورت این صرفاً یک نزول موقت بوده و بعد ما باید منتظر صعودای مجدد باشیم، صعود مجدد از دامیننس و ریزش بازار باشیم. خب بریم سراغ اینکه وضعیت برای اتریوم در چه حاله. اتریوم به نسبت بیت کوین برگشت بهتری رو تجربه کرده و میشه گفت که اون انگار که نقدینگی بیشتری رو جمع کرده بوده برای برگشتن و حالا انتظار داریم که یه اصلاح کوتاهی رو بده تا حوالی
1631 و نهایتا 1568. اگر که از دست نده 1600 رو از دست نده، به نظرم نتیجه بهتری خواهد داشت و صعود قوی تری میتونه باشه. اما تا زمانی که بالای 1788 نیامده، بازم نمیتونیم بگیم که یه صعود قوی براش شروع شده. با این حال چیزی که به نظر میاد ممکنه اتفاق بیفته همچنان اینکه یک دور دیگه چه آلت کوین ها چه بیت کوین یک پایین دیگه ای رو تجربه بکنن. علتش رو هم باز توی داده های اقتصادی با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. مهمترین جایی که وجود داره اینه که بتونه خودش رو حفظ کنه بالای 1630 و اون وقته که میره به سمت 1779 1874 و بعد از اون 1961 رو خواهد داشت. سولانا رو هم با هم دیگه بررسی بکنیم و بعد بریم سراغ موارد دیگه. در سولانا برگشت اونقدر قوی نبوده که توی مثلا اتریوم ما اون برگشت قوی رو دیدیم. من خط روندهای RSI رو میکشم که باز همه رو بررسی بکنیم ببینیم در چه وضعیتی هستن. خط روندها در RSI تقریبا شکسته شده، ولی ماجرا اینجاست که ما هنوزم نمیتونیم بگیم برگشت ها پرقدرت بوده. اگر که سولانا بالای $63 حفظ بشه، میتونیم انتظار داشته باشیم خودش رو تا $69 و بعد هم $75 برسونه. اما تثبیت اصلی برای ما زمانی اتفاق میفته که موفق بشه بالای $83 کندلی رو ببنده در تایم فریم 4 ساعته. بقیه اینها یک صعود موقت ممکنه باشه صرفا. خب بریم سراغ داده های کوینگلاس. چیزی که همچنان خیلی میتونه که نگران کننده باشه این هست که حجم نقدینگی برای فیوچرز بسیار بالاتر 80 میلیارد دلار برای فیوچرز، یعنی اهرم ها خیلی بالاست و همینطور اسپات 6 میلیارد دلاره و خیلی فاصله شون با هم دیگه زیاده و عدد اوپن اینترستمون 44.7، یعنی همچنان بازار روی اهرم داره میچرخه و تو 24 ساعت گذشته 325 میلیون دلار بیت کوین لیکوید شده و این نشون میده که بازار در فاز پاک کردن اهرم هاست، پاکسازی بازار از اهرم. خب بریم سراغ لیکویدیشن هیت مپ. تو بازه 24 ساعته همونطور که داریم میبینیم روی 61126 یک نقدینگی بسیار زیاده، قبلترش هم 62211، از بالا هم 63513 و 64100، یعنی فعلا یه بازه رنجی رو داریم. این پایین نقدینگی 61126 رو داریم که به نظرم امروز این رو خواهد دید و بعد به سمت بالا حرکت میکنه اگر قرار باشه حرکتی به سمت بالا داشته باشه. با توجه به چیزی هم که داریم روی چارت میبینیم، با توجه به اینکه نقدینگی های پایین کم حجمن 61170 و $60,000 ما یه سری نقدینگی هایی رو داریم، اما بالا نقدینگی های پرحجم تری هست 67819 تا 69181. بنابراین ممکنه که یه اصلاح کوتاه تو تایم فریم پایین بعد یه حرکت رو به بالا هم داشته باشیم چون نقدینگی بالا زیاده. همچنان ورودی به ETF ها بالا نیست و باز دوباره پنجم خروجی ثبت شده بوده و گزارش اشتغال رو که راجبش صحبت کردیم. مسئله اینجاست که ما روز 10 جون که چند روز دیگه است، امروز 8، 2 روز دیگه اخبار CPI رو داریم که بسیار مهمه، تورم هست بسیار مهمه و این قضیه میتونه بسیار روی قیمت ها اثرگذار باشه. اگه تورم بالا بیاد میتونه خیلی اثرات منفی ایجاد بکنه و با توجه به اینکه اشتغال قوی بوده به نسبت تورم بالا باشه، قطعا فدرال رزرو ترجیح میده که سختگیری بیشتری انجام بده، نرخ بهره رو کاهش نده. بازدهی 10 ساله هم که همچنان بالاست، اینا میتونه فشار بیاره به بازار و باعث بشه که در واقع ما نزول بیشتری رو تجربه بکنیم. بنابراین هنوز تا زمانی که چیزی تاییدیه نداریم، تا زمانی که
مطمئن نشدیم ازش، شاید بهتر باشه که پوزیشن های کوتاه مدتی داشته باشیم. خب امروز و فردا خبرهای خیلی خاصی وجود نداره، ولی روز چهارشنبه که 10 ژوئن هست میتونه که به شدت تاثیرگذار باشه. خب سناریوهایی که داریم همچنان اگر بیت کوین تونست خودش رو بالای 62500 حفظ بکنه، برای جمع‌بندی میگم که دیگه بدونیم در چه وضعیتی هستیم. اگر بیت کوین موفق شد بالای 62500 خودش رو حفظ بکنه، میتونیم ورود داشته باشیم و تارگت هامون هم طبیعتاً میتونه 64500 66800 و بعد از اون $69000 باشه. و اگر که نتونه 62500 رو حفظ کنه، باید منتظر اعداد و ارقام پایینتری هم باشیم. اگر بین 62500 تا $65000 رنج زد، بهتره که ترید نکنید یا حداقل تو تایم فریم پایین وسط این دوتا نباشید. و فراموش نکنید که این تحلیل سیگنال خرید و فروش نیست، تحلیل و دیدگاه منه، ممکنه خطا داشته باشه و هدفمون اینه که بفهمیم بازار کجا در حال تصمیم گیری، نقدینگی کجا جمع شده، پول بزرگ تو چه وضعیتیه و چه شرطایی رو باید تایید بشن تا بتونیم با ریسک کمتر تصمیم گیری بکنیم. اگر ویدیو برات مفید بوده لایک نره و به هم بگو که تو امروز قراره کدوم سمت بازار باشی و امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.